کی نمی خواهد که گردد زندگی آسوده تر؟ کی نمی خواهد که به بیم برآید بر سفر؟ کی نمی خواهد که شادان کودکش بازی کند؟ کی نمی خواهد که زیباغ عمر خود گیرد ثمر؟ کی نمی خواهد که باشد زندگی مثل بهار؟ از خزان بیزار می باشند باغ و کشت زار. جنگ سازد خانه های بخت را با آتشش. کی نمی خواهد که باشد صلح و وحدت پایدار؟ در ره تدبیرجویی نیز بودی پیشگام، داشتی در سرخط امدادگرها جا مدام. به کسان را کس تو بودی، هم یتیمان را پدر. شهد می کردی مهیا بهر هر یک تلخ کام. در دیار خاکساری نیز بودی پیشوا، درد مغروری از خود رفته را کردی دوا. نیست از چشم جهان امروز پنهان رازها، بشنود گوش سیاست ها همه آوازها. پیش از این هم پیشوا بوده هزاران قصه ها، حرفها گویند از باب کی دور حصه ها. کو همان کاری که تو دستش زدی اجرا نشد؟ کو همان تار زدی ناخون که خوشاوان نشد؟ راه گفته راه های به خطر پیدا شدند، نقبها و جاده آسان گذر پیدا شدند. برق گفته گشت پیدا نابهای بمیثال، یک خطی احسان جنوب را کرد پیوندی شمال. پشتهای خفته گشتند از سخایت باغزار، در حیاتش بار اول شد بیابان باغدار. حرف گفته از زیایه خوب گوشت کرده اند، دسته دسته رو به علم و معرفت آورده اند. پیش از این هم پیشوا بودی، ولیکن بعد از این با نمک های وطن فرزندهای سرزمین. نام نیک پیشوای خویش را جا می دهند، در کتاب دیده و دل در خط پیش جبین. بعد از این اقدام صوت ساز دل دیگر شود، از گریبان برون صدها هزاران سر شود. جاگیری خفته ملک فکر بیداری شود، باز مستحکم تر ایمان وطنداری شود. بعد از این خلقی که دیده جبر از تاریخ بیش، مشکلش آسان کند با دست فهم و عقل خویش. بعد از این با هم جوان و پیر جان و تن شوند، وارثان یک پدر فرزند یک میهن شوند. داستان جان شیرین کندند داند همه، قهرمان و پیشوای ملتت خواند همه.